باران آریا کیست و چی رقابت با آریانا سعید دارد؟ باران آریا کجاست و چی طور راه هنر موسیقی را انتخاب کرده است؟ ما در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهیم پرداخت، پس در ادامه با ما باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال ما هم آگاه شوید. باران آریا هنرمند خوش صدا، جوان و تازه‌کار افغانستان که این روزها نامش در صفحات اجتماعی آوازه شده است و هنر موسیقیش در میان جوانان افغانستان از شهرت خاصی برخوردار است. باران آریا کارهای هنرمندی خود را از برنامه رقابتی ستاره افغان تلویزیون طلوع آغاز کرد. گرچه باران آریا تولد شده کشور ایران می باشد و اصالتاً از ولایت هرات است. باران آریا نظر به علاقه‌ای که به هنر موسیقی داشت، وی به ولایت کابل برگشت و در برنامه ستاره افغان اشتراک کرد و توانست در این پروسه رقابتی مقام 8 را از آن خود کند. باران آریا چندین آهنگ برای علاقمندانش ثبت کرد ولی از شهرت خاصی برخوردار نشد. باران آریا به کشور نروژ مهاجرت کرد و بعد از مدت 9 سال در نروژ به کشور آلمان برگشته است. اکنون باران آریا در شهر هامبورگ زندگی می کند و این روزها آهنگ‌های جدیدش در میان مردم افغانستان گل کرده است. باران آریا در هامبورگ هم در محفل عروسی هموطنان افغانش اشتراک می کند و با آریانا سعید در رقابت خاص است و کاملا شکل و شمایل خود را مانند آریانا سعید جراحی کرده است و بیان کرده است یکی از رقیبان سرسخت من آریانا سعید می باشد. گرچه آریانا سعید تاکنون حرفی برای باران آریا نگفته است و هیچ نوع واکنش در مقابل حرفهای باران آریا از خود نشان نداده است، ولی به هر صورت ما برای تمامی جوانان کشور آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی داریم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید پس برای حمایت از خواهرتان علامت سابسکرایب را فشار دهید، ویدیوهای ما را لایک نموده و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما آرزوی ماست. تا درود دیگر، بدرود.